سلام و درود به همه همراهان عزیز کانال فراز اسکیلز. خوشحالیم که در یک اپیزود دیگه با موضوع عمیق و مهمی کنار شما هستیم. تصور کن توی یک قایق بدون قطب نما وسط یک اقیانوس بیکران هستی. باد شما رو به هر طرفی میبره و هیچ کنترلی روی مقصد نداری. زندگی بدون رسالت دقیقاً همین حس رو داره. موضوعی که امروز میخوایم دربارش صحبت کنیم همون قطب نماییه که میتونه مسیر زندگی ما رو تغییر بده و به تمام روزهامون معنا ببخشه. این اپیزود 20مین اپیزود از پلیلیست سفر خودسازیه و به یکی از کلیدی ترین مفاهیم توسعه فردی یعنی رسالت شخصی اختصاص پیدا کرده. این پادکست مثل همیشه توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز آماده شده تا چراغی در مسیر خودشناسی شما باشه. در همین ابتدا میخوام بهتون تبریک بگم. تبریک برای جسارتی که داشتی تا به مهمترین سوال زندگیت فکر کنی. اکثر افراد از این سوال فرار میکنن. همین که این سوال توی ذهنشون جرقه میزنه سریع به سراغ شبکه‌های اجتماعی میرن و با سرگرم کردن خودشون حواسشون رو از این دغدغه بزرگ پرت میکنن. اما شما اینجا هستین و این یعنی برای معنای زندگیتون ارزش قائلید. همه ما در خلوت خودمون با این سوالات روبرو شدیم. من کیم و قرار تبدیل به چه کسی بشم؟ برای چه چیزی به این دنیا آمدم؟ و شاید مهمتر از همه با زندگی خودم میخوام چی کار کنم؟ اگر پاسخ روشنی برای این سوالها نداشته باشیم انگار در یک جاده مه‌آلود بدون نقشه در حال حرکتیم. درک رسالت شخصی همون نقشه‌ایه که به ما کمک میکنه مسیر رو پیدا کنیم و با آرامش بیشتری قدم برداریم. داشتن یک زندگی معنادار بدون درک مفهوم رسالت شخصی تقریباً غیر ممکنه. رسالت مثل یک قطب نماست که به تمام تصمیم‌های کوچیک و بزرگ ما جهت میده. اما یک باور اشتباه رایج وجود داره که رسالت و هدف رو یکی میدونه. باید همینجا این موضوع رو روشن کنیم. شناخت رسالت انسان هدف نیست بلکه به هدف شما جهت میده. تصور کن زندگی شما یک هرمه. در قله و بالاترین نقطه این هرم رسالت شما قرار داره. تمام طبقات دیگه از چشمانداز و اهداف بلند مدت گرفته تا تمرکز، پروژه ها و برنامه‌ریزی روزانه باید در زیر این قله و در راستای اون ساخته بشه. اگر اهدافی که دنبال میکنیم مثل خرید ماشین یا گرفتن یک مدرک در راستای این هرم نباشن، رسیدن به اونها حس پوچی به همراه داره. درست مثل کسی که با زحمت زیاد از یک نردبون بالا رفته و تازه در بالای اون میفهمه که نردبان رو به دیوار اشتباهی تکیه داده. شاید براتون جالب باشه که بدونید بیش از 90% مردم جامعه دچار همین حلقه گم شده رسالت هستن. حتما شما هم افرادی رو دیدین که در رفاه کامل مالی هستن اما حال خوبی ندارن چون زندگیشون یک نواخت شده و نمیدونن واقعا از زندگی چی میخوان. اونها نمیدونن برای انجام چه مأموریتی آفریده شدن و این بزرگترین حسرتیه که یک انسان میتونه تجربه کنه. حالا سوال اینجاست که ما چطور میتونیم بفهمیم در مسیر رسالت خودمون هستیم یا نه؟ نشونه‌هاش در زندگی روزمره ما چیه؟ اولین قدم برای تغییر یک خودارزیابی صادقانه است. کافیه به رفتارهای روزمره و احساسات درونیمون نگاه کنیم تا بفهمیم آیا در مسیر درستی هستیم یا نه. اگر نمیدونید از کجا شروع کنید به این سرنخ‌ها توجه کنید. اینها نشونه های زندگی بدون رسالت هستند. کسی که رسالتش رو پیدا نکرده معمولاً از چالش ها دوری میکنه و هیچ تلاشی برای بهتر شدن از خودش نشون نمیده.
دچار تنبلی و اهمال کاری میشه و استقامت کمی داره. همیشه دنبال تعطیلات تا از کار فرار کنه و وقتی هم که کار میکنه انگار به زور این کار رو انجام میده. این افراد معمولاً رضایت کمی از زندگی دارن و استرس زیادی رو تحمل میکنن. اما در نقطه مقابل افرادی قرار دارن که رسالت زندگی خودشون رو میشناسن. این افراد یک احساس خوشبختی درونی و پایدار دارن و باطن زندگیشون خیلی بهتر از ظاهر اونه. سردرگم نیستن و با اراده قوی و استقامتی مثال زدنی در مسیرشون قدم برمیدارن. مصمم هستن، مسئولیت پذیرن و معمولاً سحرخیزن، چون برای شروع یک روز جدید و حرکت به سمت مأموریتشون اشتیاق دارن. این افراد تغییر رو میپذیرن و با اتفاقات زندگی راحت‌تر کنار میان. حالا یک لحظه با خودتون فکر کنین شما بیشتر شبیه کدوم دسته هستین؟ این سوال نقطه شروع ما برای یک تحلیل عمیق‌تره. بیاین با هم ببینیم چه موانعی باعث میشه ما رسالت خودمون رو پیدا نکنیم. پیدا نکردن رسالت یک شکست نیست. این مسیر موانعی داره که کاملا قابل درک هستن و اگر اونها رو بشناسیم میتونیم باهاشون مقابله کنیم. کشف رسالت مثل ساختن یک بناست و این بنا 4 ستون اصلی داره که اگر یکی از اونها رو نشناسیم کل سازه متزلزل میشه. اولین ستون شناخت استعدادهای شماست. خیلی از ما فکر میکنیم استعدادی نداریم، در حالی که حقیقت اینه که هنوز برای کشف اونها وقت نذاشتیم. همه ما توانایی‌هایی منحصر به فرد داریم، فقط کافیه کمی با خودمون خلوت کنیم و بهشون فکر کنیم. اما استعداد به تنهایی کافی نیست، باید به اون معنا ببخشیم و این ما رو به ستون دوم میرسونه، دونستن معنای زندگی. وقتی یکی میگه زندگی ارزش نداره، فقط کافی ازش بپرسی اگه همین امروز آخر خط بود برای چی دلت میسوخت؟ جوابی که همون لحظه از ته دلش میاد بیرون دقیقاً معنای زندگیشه. همون چیزهایی که دوست داره بمونن و ادامه پیدا کنن. ستون سوم برای ساختن این بنا شناخت ارزش‌های شماست. ارزش‌ها در واقع همون رفتارهای انسانی و زیبایی هستن که وقتی مطابقشون زندگی می‌کنیم حالمون خوب میشه و احساس درونیمون آروم میگیره. اما اگر ارزش‌های خودمون رو نشناسیم با کوچکترین چالش مضطرب میشیم، استرس میگیریم و توان روبرو شدن با سختی‌ها رو از دست میدیم. اگر میخوای این بخش مهم از خودتو بهتر بشناسی، حتما به پادکست شناخت ارزش‌ها گوش بده. کمکت میکنه بفهمی چه چیزهایی واقعا برات مهمن و چطور میتونن زندگیت رو زیباتر کنن. و در نهایت ستون چهارم پیدا کردن علاقه سوزان شماست. از خودتون بپرسین آخرین باری که کاری میکردین و گذر زمان رو کاملا فراموش میکردید کی بود؟ اون کار چی بود؟ این همون علاقه سوزانه که شما رو در مسیر درست نگه میداره. شناخت این 4 ستون، استعداد، معنا، ارزش و علاقه سوزان، پایه‌های اصلی بنای رسالت شخصی شما هستند. تکرارش میکنم: استعداد، معنا، ارزش و علاقه سوزان. یک نکته خیلی مهم رو باید به خاطر بسپاریم. رسالت زندگی دقیقاً مثل اثر انگشته، منحصر به فرد و تکرار نشدنی. هیچ کس نمیتونه برای شما نسخه‌ای بپیچه و بگه بهترین کاری که برای اون به دنیا اومدید چیه. اولین و مهمترین قدم شناخت هویت شماست. شما در یک خانواده خاص بزرگ شدید، در محیطی متفاوت زندگی کردید و دوستان و معلمانی متفاوت داشتید و تحصیلات و تجربیات شما با دیگران فرق میکنه. تمام این عوامل هویت منحصر به فرد شما رو شکل داده. اگر ندونیم چه کسی هستیم، نمیتونیم رسالت خودمون رو پیدا کنیم. وقتی هویت خودتون رو بشناسید و استعدادها و احساسات شما با هم یکی بشن، اتفاق شگفت انگیزی رخ میده.
کار کردن به تفریح شما تبدیل میشه. دیگه خبری از زنگ ساعت و حسرت صبح‌های شنبه نیست. با انرژی از خواب بیدار میشین چون برای انجام کاری که عاشقش هستید اشتیاق دارید. در حین کار گذر زمان رو حس نمی کنید و تلاش براتون لذت بخش میشه. این همون زندگی در لحظه است. آیا عجیبه که در کشورهایی مثل سوئیس که مباحث شناخت هویت در مدارس آموزش داده میشه امتیاز رضایت از زندگی 8 از 10 باشه، در حالی که این امتیاز برای ایران 5.3%؟ یا این آمار تکان دهنده که تنها 3% افراد میتونن بعد از دانشگاه کار مد نظرشون رو پیدا کنن؟ متاسفانه این آموزش ها رو در مدرسه به ما یاد ندادن، اما نباید مشکلات رو گردن دیگران بندازیم. ما خودمون میتونیم این مسیر رو طی کنیم. خب به پایان اپیزود 20 رسیدیم. بیا یک بار دیگه نکات کلیدی رو با هم مرور کنیم. یادت باشه که رسالت به هدف جهت میده، نه اینکه خودش هدف باشه. هویت شما مثل اثر انگشتتون منحصر به فرده و کلید اصلی این مسیر شناخت 4 ستون اصلی وجودتونه: استعداد، معنا، ارزش و علاقه سوزان. مغز ما به طور طبیعی از فکر کردن فرار میکنه، اما برای درک رسالت به چیزی جز فکر کردن نیاز نداریم. پس ازتون میخوام برای این کار مهم وقت بذارید. با خودتون خلوت کنید و به سوالهای اساسی زندگیتون پاسخ بدین. ازتون میخوام این اپیزود رو برای دوستانی بفرستید که فکر میکنید به شنیدنش نیاز دارن. بیایید به همدیگه کمک کنیم تا مسیر زندگی معنادارتری بسازیم. ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید. این بزرگترین ماجراجویی زندگی شماست. از امروز اولین قدم رو برای کشف نقشه منحصر به فرد خودتون بردارید. دنیا منتظر اثریه که فقط شما میتونید از خودتون به جا بذارید. در مسیر کشف رسالتتون براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. تا یه گفتگوی دیگه، خدا نگهدار.